بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی فاطمه و ابیها و بعلها و بنیها. با عرض تعزیت حضور یکایک عزاداران حسینی و تشکر ویژه از برادر ارجمند جناب آقای دکتر ربانی رایزن محترم فرهنگی ایران در دهلی نو که با سوز خاصی دعای زیبای زیارت عاشورا رو برای ما قرائت کردن. شعری راجع به حضرت هر خدمت شما قرائت میکنم از جناب آقای احسان محمودپور. از کوچه های خاطرهایش عبور کرد، پلکی زد و دوباره خودش را مرور کرد. میکرد حس بزرگی بار گناه خیش، میخواست تا رها شود از دست چاه خیش. در برزخ میان بهشت و جهنمش میکرد شوق عفو الهی مصممش. سنگین دلی به وسعت این ابتلا داشت، گویا هزار کفش تعلق به پای داشت. اما به شوق یافتن نور نشأتین، یعنی خدای تور تجلای عالمین، پا روی خود گذاشت و از خود عبور کرد، یعنی که پا برهنه شد و عزم طور کرد. می کرد مشق دیگری از قاف و شین و عین در محضر نگاه رحیمانه حسین. شوق وصال در دل بال و پرش شکفت، اقرار را بهانه پرواز کرد و گفت سنگی که قلب آینه ها را شکسته ام، آقا منم کسی که به تو راه بسته ام. حالا ولی به سوی شما بازگشته ام، یعنی که من به سمت خدا بازگشته ام تا سرنوشت دائمیم را عوض کنم، بگذار با تو زندگیم را عوض کنم. هم ارتفاع رحمت تو نیست آه من، آبی نمانده است به روی سیاه من. آینه خدای منی در برابرم، خون مرده بود در دل رگهای باورم. اما نگاه لطف شما راه را گشود، لطف جناب مادرتان زنده ام نمود. ای آخرین پناه همه ناامیدها، دارم به اشک بی اثر خود امیدها. ای شاه راه قرب الهی ولای تو، شرمندگی سهم من از کربلای تو. باید کشید سختی راه کمال را، خوف و رجاء نور جلال و جمال را. جایی که راه کشتی امید ما گم است، وقتی که بحر رحمت او در تلاطم است. باید نبود در غم بود و نبود خویش، باید به دست او بسپاری وجود خویش. او مظهر تمامی اسماء کبریاست، فطری ترین صدای تپش‌های قلب ماست. فرمود شاه عشق به حر سپاه خویش، ای بی خبر ز ارزش والای آب خویش. ای بی خبر ز ماهیت باده الست، پنداشتی که راه مرا لشکر تو بست. تدبیر امر عالم ایجاد کار ماست، خلقت تمام قد همه در اختیار ماست. فیض وجود منحصر ذات کبریاست، اشراق آفتاب وجود از مسیر ماست. در خرمن وجود تو برق از نگاه ماست. ای بی خبر سپاه شما هم سپاه ماست. وقتی مقام صبر و رضا راه ما گرفت، در اولین مکالمه چشمم تو را گرفت. وقتی مقام صبر و رضا راه ما گرفت، در اولین مکالمه
چشمم تو را گرفت، اینجا حضور آینه بندان جلوه هاست، کرب و بلا مکانت تعبیر واژه هاست. هر بودی به اصل خودت بازگشتی، تو ما شدی به وصل خودت بازگشتی. وقتی جواب آینه ها غیر سنگ نیست، عاشق اگر شکسته نباشد قشنگ نیست. حالا که عاشقان خودت را شکسته ای، حالا که راه توبه خود را نبسته ای، از ما رواست حاجت تا او رسیدنت، همراه ما به سمت خدا پرکشیدنت. وقتی کسی ز بند خدا آزاد می شود، بال و پر شکسته‌اش آباد می شود. پاک از هر آنچه جاذبه خاکیت کنم، پر باز کن که طایر افلاکیت کنم. پر باز کن که کنگره عرش جای توست، آزادگی مکانت کرب و بلای توست.